سرخ موزه طوله میدادم یک طالب از ولایت وردگ است. باز مرا گفت یک دانه طوله بختم جور که باز پت مرا بته. الا یار جان قدر گلو لداری نشانی از گل بادامو داری دلم نمیشه تو را تنها بمانم دلم نمیشه تو را تنها بمانم لایف و سبسکرایب از یادتان نره. بله هموطنان عزیز سلام، امید که جور و صحتمند سرحال باشین. بصیر بخشی هستم و باز هم در یک برنامه دیگه در خدمت شما قرار دارم و در این برنامه قرار است که با دو شخصیت بسیار خوب در کنار ما است و میخواهیم که شما هم دوستان عزیز با اونا معرفی شوین. در کنار ما پدر بسیار مهربان ما بابا نینواز که در کوچای پل سرخ و شارب به نام بابا نینواز یا ماما نینواز مشهور است، اما در اصل ای که نامشان چیست از خودشان میشنیم. سلام علیکم. و علیکم سلام، بدر جور هستی؟ زنده و سلامت باشین. میشه که خدا یک معرفی بازم داشته باشین؟ بله، اسم ما متیولا باشنده سیرای علاودین هستم. ما دیگه یکان طوله می نوازم به مرا مشهور به ماما نینواز دیگه کلگی صدا میکنه، گرچه تو نینواز هم نیستم و بازم یکم امتب مردم خوش میتونم ساخته. بسیار خوب، اما دمی شرایط که یک لبخند بالا به هموطنای عزیز ما بیای همین کلان گپ است. و فرزاد جان سلام علیکم. سلام علیکم بصیر جان، خوب هستین؟ صحت دارین؟ زنده و سلامت باشین. میشه که یک کوتاه یک سلام علیک با هموطن عزیز داشته باشین؟ سلام علیکم وطندارای عزیز، خوب هستین؟ جور و صحتمند باشین. خوشحال هستم که امروز در برنامه بصیر جان بخشی هستم و امیدوار هستم که همیشه در برنامه ایشان باشم و یک برنامه خوب پیش ببرم تا شما خوشحال باشین، یک لبخند به لبایتان بیاید. چی داخل کشور هستین چی بیرون کشور، لباس عافیت برتن داشته باشین دیگه. احمد فرزاد دلاور در خدمت شماست. زنده باشی، سلامت باشی فرزاد جان. یکی از امو چی میگن استعدادهای بسیار پنهان ماست که هنوز بعضی دوستا با استعداد فرزاد جان ناشناستن و بعضی ها هنوز فرزاد جان نمیشناسن و بعضی کسایی که میشناسن. البته باید بگویم که یکی از ویدیوهای فرزاد جان در صفحات تیک تاک و صفحات مجازی که از طریق چینل یوتیوب ما ثبت شده بود و فرزاد جان در یک مدت بسیار کم بسیار غوغا برپا کرد و همیشه تعقیب کننده چینل ماست و از ما تقاضا کرد، گرچه در برنامه‌های قبلی هم تقاضا کرده بود و این بار باز خواست که در برنامه همراه ما باشه و حضور داشته باشه. از اینکه آمدید در برنامه یک جهان سپاس فرزاد جان. از شما هم همچنان. زنده باش، سلامت باشی. و میریم همراه با پدر مهربان ما بیشتر معرفی میشیم، از گفتنی هایشان بهره میبریم که چی گفتنی ها دارن، از خودشان میشنیم. اما در شروع خوب است که امی یک چای و یک کیک آوردیم پدر جان، اگر نوش جان بفرمایید بعد از او با صحبت میکنیم. درست است، تشکر بدر. خب ایره نگفتی که پیش از عاشق شدن ایره یاد گرفتی تو لره یایی که بعد از نه نه بعد از عاشق که شدم در سحنه عاشقی دیگه من تو لره یاد گرفتم. خب هنوز به یار دیگه هنوز نرسیده بودی؟ نرسیده بودم به یار. در فراق یار دیگه تو لره می نواختم؟ در فراق یار تو لره می نواختم، باز تو لره مرا خوب نشونیده بود. درست. گرچی که ما اول دوزاش و مرا دوزاش در سحنه که ما وزی با هم معرفی شدیم و بعدا که ای طوله مرا شنیده میخواندن سه خواندن یاد گرفته بودم نه او وقت میخواندن ایوا گلیمان اولین خواندن این بود که میخواندن ما یاد گرفتم و بلدی زدم و وقتش اموجه ای چشماش پر عشق هم شد گریان هم کرد اموجه خب گرچه عاشق بود ما هم دیگه دیگه سنه ای طوله زدن عاشقی ما داستان ما از امی قرار است. شما گفتین که اولین آهنگ ما امو ایوا گلیمن بود. بله. اگر تقاضا بکنم که یک چند قسمت شه بر ما بخونین؟ نه نه، اول بخونین بعد از او باز طوله بنوازین. درسته؟ درست است. الا یار جان چرا، الا یار جان چرا هستی سرم قر با پیشان ترشد نیستم روادار. الا یار جان قدر
گلولا داری نشانی از گل بادامو داری. حالا ما بخی بقرار هستم حالا اگان آهنگه خوب نوازین برمون بردار دفعه چرا نیست خاص خودتان از بخیر میکنم یا کلش یک رقم است؟ فعلا دیگه طوله خاص می نمیسته دیگه گردی طوله من یک بایی که ما بود دیگه سیدان طوله هندی داشتیم و طوله را دوزی کردن بردن بسته هم بایی که بردن دیگه حالا فعلا از مجبوری همی طوله دیگه تا کدام طوله صحیح پیدا کنم بشنیم فقط خواندن اول ما یا مولا دلم تنگ آمده درست است همی رو میدنیم نواختین که واقعا هر کس که بشنوه واقعا همونتی کم احساساتی چی که بیخی احساساتی میشه. من واقعا همیالا بسیار احساساتی شدم و بیخی رفته بودم دمو یا مولا. خب چطور که خودت رفتی بخیالم که خودت هم کدام بخیالم کدام دوره و شقیره گذشتوندی؟ والا یک دوره بود نگه تیر شد گمش که جیان نکن. خب یاد نمیکنیم اینال. خب هر کس که عاشق باشه خب یک پدرجان مثلا به طوله روی آورد آوازخوانی کرد، خودت مثلا کدام آله را یاد داری یا مثلا آهنگ خواندن آیا یاد داری نداری؟ من خودم شکست خوردم بعد از دیگه می زمزمه های غزل و یه چیزها زیاد خوشم آمد بعد از مو غزل دیگه گوش کردم و باره یک ذره کم تا میاد برفتم. اگر از تقاضا بکنیم یک غزل یا یک آهنگ که بسیار هم عاشقانه بر ما اگر خب درست از بستی جان اگه آهنگ که ناشناس هست همی را کوتاه زمزمه میکنم. ای کاش با تو هیچ مقابل نمی شدم، ای بی وفا برو که شبستان خاطرم دیگر نجای جلوه ذوق وصال توست، زاندم که نی بناس نهان
خانه تو بردم کابوس خواب راتم هر شب خیال دوست رفتی دیگر ما یک در این دل نجای دوست رفتی دیگر ما یک در این دل نجای دوست ای کاش با تو هیچ مقابل نمی شدم ای کاش با تو هیچ مقابل نمی شدم ای بی وفا براو لا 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 بگذاشتم تو را به هواس های شوم تو بنداشتم چنین که نی آشنای من سالها براو بخلوت فکر میکنم دوست عزیز که فرسا جان یکم احساساتی شدن. خب درد از دیگر درد عشق است و درد وطن از هر کس از خود یک درد داره. خب به هر صورت فرسا جان توی که کم کم خوب میشم را با مامان نواز دیگم صحبت میکنی. مامان نواز اتو یک روز شده باشه مثلا یک جای طوله نواخته باشی باز کس قار شده باشه بگه بخی برو از اینجا والا ایتو چیز خونه شده صرف بغیر دمی حکومت امارات اسلامی که نمیدونیم پروسور خاموزه طولا میدونیم یک طالب از ولایت وردگ است که آمد یک مترفیه از رایی کرد که کاکا مردم خیرات بگو چی میگی؟ سرسفید سرسفید میگه شما یک بچه هست گفت اون میگه که طولا ننواز منتون کی میگه؟ گفت اون میگه دیدیم که از مدور شارگا ایتو کرد که دیگه ننواز ما گفتم من به دست من تو گفتم من می نوازم من اصلا خراب گوشنگی توشنگی یه چیزی نه پیستان نه نان یه چیز در خانه نه نیجه من دروپ پیسی حلال پیدا میکنم و در ایران ماراتون نمیمانی دیدم که با ما شروع کردم باز طوله را شروع کردم دیگه دوباره آمد بالای سرم از طوله قایم گرفت طوله قایم گرفت استاد شدم مهتم فکرتش پشتور شروع کردم تو خیرت هست گفت یرام هست گفتم کی میگه یرام هست کدام کتاب هست یرام هست تو بیاد بگیم در قرآن شریف است که اون کتاب زمینی و آسمانی مای تو است نشان بده که در کجا نوشته است که طوله حرام است طوله من از بدرسه ساز من از درست است که بازی و رخت میکنم بده یک خون یک در دلای مردم شکسته بدر مردم کل اگیده می 40-50 سال یک جنگ و جگر کنی دیگه چیز را ندیده اینی که می نوازم یک در دل مردم است که جگر کنی دور میشه تو مردم میگه نه نواز برو که بریم تا پیش آمد اوزا میریم اکدید میرم آمه روزه چیم؟ من گفتم من رفته این میشه پیش آمه روزه یک دیگه آمه تو مرم مزاهم شد که طوله ننواز من گفتم موجه چیز نگفتن مرم تو دیگه چی مرم میگه نه ننواز خود آمه روزه شما رو چیز نگفت؟ نه موجه کلانتر طالبان من واقعیتش همه خندکت چهارتا و پنجتا که تیر میشن اصلا میفهمنده که نمیجه ریسفید است طوله مفروشه و ای که ما های را یکی را بگیرم نیست یا دوزی بکنم یکی را بکشم بیادر جان از گوشنگی پشنگی نه ای که من درپ پیسی حلال پیدا کنم خوب است بازی دیم این رای خدا گرفت نه رای خدا گرفت دو سه روز بعدش سر خورد کتیم چهر تزی امون گرد چک پاینت از امون پلسو ما گفتم زن مال تشپیلی خرسه که من باز مرا گفت یک دن طولا بخشم جور که باز پت مرا بته ما تون برو سه جور میکنم دیگه بعدا دیگه تا آده دیگه با سر نخوردیم کتیش یعنی علاقه داشتن اونام به هنر به طوله چطورنه غیر از ویسه گفتم گروه جو تیره بیر میشن من میشینم خنده کرده ایسه که باز ما میخواندن برم کل اگشم یه خواندن میدن برشان لچی نارولان نه منگه ایسه با کور جلاله این میخواندن برشان میدن باز اعضای امارت که وقتی که میم میشنه باز های کدام پول چیز بر شما شکرانه میتا یا خیلی والا تال داره که ما دیدیم 20 روپه یک روز داره در روپه که شما پیسه شما پس میتون برشان که بگیری خیر شما مجاهدین است ماش نداره هر وقت ماش هایتون اولاش است که بازو هاگه دادن با ما پس نمیتون و پس دوباره وقت نگرفتن این سی رو پره
دیگه تو کمک مزبان هستیم. میخواد تو باز میفهمن که مثلا خودت کهن سال هستی و دیست نمیتونی دیگه کدام کار بکنی، فقط اینمی طول است و از اینمی روزی پیدا میکنی و اگر سرت بند بکنن خب اولادت خودت گوش نمیدن. آلی دست موگار است، دست منه نگرن که کج مانده نه چنگ مانده، این دستم سیخ دیر است به خدا، معلوم است که بالای سر است. من میخواد پول ندارم که من ایده عملیات کنم می سیخ از بینزی بکشم. اگر نیست دستم مال سه جا از من دستم شکسته که باعتی برای سرکو ای سیخ کشیده می شد و ای دستم پس راه شدن میره، پس خاطر می سیخ تا دارم تو چنگ مانده دستم. و اینال پدر جان بازم از خودت یک طوله یا یک نایی می شنویم که بازم هم تو پرسوز باش، اما ام دفعه بدل خودت امی طولگه که وطن نوازه امی سرزمین من خسته سرزمین من چطور است سرزمین من می شه دیگه نه؟ چرا من می شه؟ می شه تاثیر بگویم یا احساساتی شده واقعا امی وطن واقعا که بر انسان مادر است، بحث حیثیت مادر داره و بسیار بر انسان شیرین می باشه. من واقعا خاطرات گذشته یادم آمد، خاطرات وطن و روزای خوبی که داشتیم امو روزا یادم آمد. دیگه واقعا آدم احساساتی میشه و کسایی که خارج از افغانستان هستن
اونا که در ملک مسافری هستن و سالهای سال از وطن خود دور بودن، بر ازوا چقدر سخت تمام میشه مثلا که از وطن خود دور هستن. و بازم تشکر میکنم از خودت پدر جان، زنده باش، سلامت باشی، واقعا که یک طوله بسیار هم پرسوز نواختی. تشکر. وقتش وطن یاد کردی، وطن خود یک چیز، وطن مادر است، چقدر مادر آدم دوست میداشته باشه نه؟ یا نه وطن هم یک چیز عینی مثل مادر باره، این وطن هم آدم دوست میداشته باشه. اموجه که مثلنهایی که گنج تو را را بویدن، ای ناز یگانه من، چیزایی میگی که مثلا دل ما خدا گرفت، من مثلا نیزی که طوله بشم خطا بره، خب من واقعیت خدا گرفتم، نخواستم که طوله خراب شوه. واقعیت آدم گریان میگیره، وطن همون چی اگه حالت هست. واقعا کسی که احساس وطن دوستی داشته باشه و کسی که وطن خود دوست داشته باشه و عشق به وطن خود داشته باشه، وقتی که این سروده بشنه و هی ترانه را بشنه، واقعا که احساساتی میشه. کشور ما و وطن ما حیثیت مادر داره و مادر بسیار به انسان عزیز می باشه، شیرین می باشه و همون قسم وطن هم به انسان عزیز است. و همی که ما در همچون شرایط در وطن خود هستیم، هنوز کار میکنیم، زحمت میکشیم و این جای بسیار افتخار است که ما همچون جوانا و هم پدر مهربان در کنار خود داریم و این که ما در شرایط که فعلا هست کار میکنیم، زحمت میکشیم، مازاد میگردیم، کسی پرسان نمیکنیم کجا میری، چی میکنی، چی نمیکنی. وطن خود، وطن خود است. وطن های بیگانه ما در پاکستان بودم، به خدا پیری اول که ما رفتم در اون زمان است که عسکری مرا گرفته بود، در خوست اسیر شدم، در خوست اسیر شدم. خو از خوست مرا مجاهدین یگان دو مابادش امروز کار کردن، دو مابادش مرا الهی کردن. ما که ترافیکش نمی دیدم، در کابل سنیده بودم که در جیب آدم چرس هم میپرسه، بعد سر در مچرس دیگه چیزی که جیبایت از لس میکنه. ما یک سیس یونی مزارفه در مجیب مجاهدین کمک کرده بود کتیم. ما تو من میرس بیشن مگره که ما پس تا افغانستان پس در وطن خود خود برسانم. یعنی دوش هم گشت و گذار نمیتونی کده. وطن خود که وطن خود هستی که هر جایی که بریسته که خود مختار هستی. راست میگی، راست میگی. از ما دیگه خدا بیامرزه مادره که مام که از مادر که شیرین دیگه چیزی نیست دنیا. مادر مامینم تو به مرگ خود بگیم که وقتش بره سنش به بالا شده باشی زی که مرده باشی تو نشده. یعنی بود در اندک همه لاتی نمیزی اقدود بود، خاطر نمی قدود. ما مادر مزدز دادم، فتر همه نمیزی اقا مزدز دادم. دیگه همه نمیگم دعا رو میکنم خداوند پاک ایش کده دیت یک داغ گرفتار نکنه. میخوام مشکل هست، بله خیلی اندت یک شرایط تنام هستن و یک سر خورد دارن، هنوز هم کار نمیکنن، فکر میکنم مکتب گفتن میرن. والله خونی دارم، گپتم گرفتم با خداوند پاک. خونی مال سیرای علوی است، برادرای دیگه هم است. همین خونی که ما دارم به خدا اینو میگم که هفته هم ندارم که درونی درای بشینی نمام داره بسیار جواب که ما گفتم یک مندل در سال جواب باد میکنم، من واسه من نمیکشه که من دیگه مندل سال جواب باد کنم. به خدا داخلش که میذارم که تا کمپلت دگرد نگیری و حالا که نسل از زغور بخاری ندارم، وقتش که واسم نمیکشه که من زغال چوب بخرم، هم پیکنیک چالان میکنم و چی بخاری یک باری کسی رو سرش نصب میکنم. همی گازم اینطور بازه وقتا میباشه که همی گازم نمیداشته باشم، ولی چی کار نیست، بار نیست، مردم کلگیش پول ندارم، یا کلگی بیکار است. اگه طلا میدنم ولی بیست طلا هم که میدنم کسی مرا کمک نمیکنه و کسی طلا هم نمیخره. دیگه مشکلات ها هست، خداوند پاک دیگه از این مشکلات ها ما را بکشه. و همین دعا را میکنه که خدای پاک در وطن ما اگه آرامی را بره، یک صلح دائمی را بره که وطن ما مثل مملکت های دیگه هم خود مختار باشه، هست که سر مکار وظیفه خود باشه و از ماش خود بهره بگیره. اونم ماش اگه بسش هستی سکو دیگه مثل که سابق هم تو سای منصبی 5600 چند پا ماش داشتم، اونمو برای ما بسیار زیاد پیسه بود، بسیار زیاد پول بود، اصلا به چیز ضرورت نداشتم. مگه مال واقعیت دلای ما شکسته، کار نیست، بار نیست، هر روز رنج میبرم. و حالا که هوا سرد شده و در فصل زمستان قرار داریم، تو باز کدام آمادگی به زمستان گرفتی؟ چوب زباخاری؟ اگه گفتم به خداوند معلوم است، به خدا میاد روغن ندارم، آر ندارم. مثلا بخاری خود به خدا پارسال هم نشاندیم، این سال هم نشاندیم، که بگیم پارسال هم نشانده بودم، به خدا در این دو سال دیسته که خانه ما یخ هست. اون اگر میرین کدام وقت میگه نمیاله، میگه نرات
بریم ببینید خانه ما کمی در خانه میبرم تا ببینید که در بین از او بخالی هست و اگه انسان میشه زندگی کنه مگر من از مجبوریت موجه زندگی میکنم. واقعا که مشکلات بابا نای نواز یا ماما نای نواز ما بسیار زیاد است و یک تقاضایی که ما از اوی در هموطنه عزیزی که در خارج از کشور هستن و توانایی دارن از اونا یک تقاضا دارم که بیاین دست همی پدر ما رو بگیرین، پدر که در رویای جاده ها نای می نوازه و دل مردم شاد می سازه، همی خودش همی که میگه یک لبخند بر لب یک هموطنت بیاری، یک مسلمان بیاری، همی خودش یک نوع صدقه است، همی خودش یک نوع خوبی و انسانیت است و واقعا جای افتخار است. و پدر ما کدام توانایی کدام کار دیگه نداره و فقط یکانه کار که داره و توانایی که داره نمیدمید طول است و سنش هم بسیار بالاست و تکلیف هم داره و حتی گفتن که در دستش سیخ است هنوز هم پولش ها ندارن که تداوی خدا بکنن. خداوند مهربان است انشالله و بازم تقاضای ما از هموطنان عزیز همیست که دستی پدر ما رو بگیریم. و تشکر از این که همراه ما در این برنامه آمدی و به عنوان آخرین نغمه بگویم یا به عنوان آخرین نغمه که بر ما میخوایی بنوازی کدام نغمه است و همراه بر ما بنواز و بعد از اون بخیر برنامه خود اختتام میدیم. دو خواندن میدونم یکی خواندن ناشناس میدونم محبت تا ولسان به نظر داره و آخر که می نصیب خونی دیگر آقای یعنی چیزی که سر ما آمده و خواندن دیگه خواندن می ناشناس دیگه چیزی که خوانده ای درست گفته همی خواندن می خواندن باز پسی چه خواندن دیگه مر خواندن اگه دلتان بود می خواندن پای دیگه هیچ کسی تنها نمانه، تنها به خداوند پاک میده بینی، تنهایی به خداوند میده. و من دیگه واقعیتش نمیخوا اگر نیه باید دمی یک مصری دیگه شما باید دوباره مورم می نوا واقعیتش نتانستم. چرا؟ چی یادت آمد پدر؟ سنی همو عاشقی ممو زندگی خوشی که داشتم
و کسی که مثالان کدی زندگی میکرم خوش بودم کتیش او را خداوند از پیشم بلد بگه دیگه هیچ کسی خداوند باکت تنها و عشقش از پیشش نگیره. واقعا که درد عشقم واقعا درده بسیار سخت است. جانسوز است تنگودا. بسیار جان قن آل که برنامه ختم میشه کل ما جگرخون هستیم بخیم اوار بخی تبدیل کنه چی گفتنی داری؟ والا پدر ما بخی عشق شامد و من خیلی ناراحت شدم خوب است که اوار کمک اگر تغییر بخورم خوب است. بله ها بله ها. خب کاکا جان یک آهنگ هم میخونیم یک جایی بخونیم درست از آن از آن را خب کدام آهنگ بخونیم؟ والا دیگه من نمیفهم هر کدام که مامانه نواز یاد داره و خودت یاد داری یک جای دیگه اونت ست بکنیم اجرا. خب هر چیزی که مثلا میخونی اگه من یادم نداشتم خیر رو کدید من یک چیزی میگم با دلم نزدیک از چشمان من دوری با دلم نزدیک با چشمان من دوری چشمه نوری لیلا آب انگوری چشمه نوری لیلا آب انگوری دلم نمیشه طرف خودی دوستی تیم که خدا پس میکشه چه رقم کنیم خیره شما اگر یک جای خوندی بازدگان قسمت ها اگر من یاد داشته من مامان بگیم دلم نمیشه تو را تنها بمانم دلم نمیشه تو را تنها بمانم پیش تو میمانم اگر اینجا بمانم پیش تو بمانم اگر اینجا بمانم ای تو قول مر داره باور داشته باش تو قول چاه بخون بخون تو قول مر داره باور داشته باش چادر امید بسر داشته باش از خدا میخواهم از غم ها جدا باشی از خدا میخواهم از غم ها جدا باشی یار ما باشی و در پهلوی ما باشی یار ما باشی در پهلوی ما باشی ای تا کسی بر تو نگاه بد نیندازد تا کسی بر تو نگاه بد نیندازد ای در پناه سایه لطف خدا باشی برو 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 ببینیم یک بار تصویر خوب است از کامرامن عزیز میپرسیم تصویر خوب است اگر خوب. تصویر خوب است که ادامه بدیم اگر نیست که خداحافظی کنیم خداحافظی بکنیم باش که خب خواندن آخری رو بازم میخوانم تک کوتاهک میخوانم باز درست است خیلی چی بهتر است امور رو بشنویم خب بفرمایید ماما بشنو از نهی چون حکایت میکند از جدایی ها شکایت میکند بشنو از نهی چون حکایت میکند از جدایی ها شکایت میکند کنات ای نای نوای جاودان ای نای نوای جاودان از نایستان تا مذاب ریدان از نفیرم مرد و زن لیدن نای عدیسه رای پرخون میکند قصه های عشق مجنون میکند بشنود نای چون حکایت میکند از جدایی شکایت میکند نام خدا چقدر اینمی انتره را زیبا میرین شما ولی دیگه گفتم که سابق میخوندم مریض هستم مالی ریزا پیدام شدیم دندان های ما حتی دا یک دندان ساختگی پرتم خداوند پیسه برابر کنه
ما شما زنده باشیم خیر است میشینیم با هم و بسیار امید سنه که ساعتی که با شما بودیم و وقت سر ما بسیار خوش گذشته. امید که خوش شده باشی پدر جان و از این که اگر جگرخون شدی با ما بسیار ما مذرت. نه نه جگرخون اصلا نشدیم، جگرخون به خاطر زندگی و عشق خود جگرخون شدیم. اصلا با شما نمیجا آمدم همی یک ساعت و یک ساعت که میجا بودیم بسیار خوش سپری کردیم. خیلی. و بسیار خوش شدیم. تشکر، زنده و سلامت باشید دوست عزیز. بیشتر از این وقت شما رو نمیگیریم و تشکری خاص میکنم از هموطنان عزیز ما که تا این دم با ما همراه بودن و اینکه چند لحظه با خودت بودیم. امید که دوست عزیز از نغمه هایت و از قصه هایت لذت برده باشن و اگر جگرخون شدی همراه ما بازم هم معذرت میخوام. نه خدا نکنه، چرا جگرخون شده باشم؟ مثلا همین یک ساعت کنیم ساعتی که با شما اینجا بودیم، چای خوردیم، مشیشیم، قصه کردیم و یگان طول زدیم و یگان خواندن کردیم، بسیار زده ما خوش گذشته. جای اصلا به خدا شبانه برق آمد بسیار خوب شد که برق آمد برق آمد دیگه وقتش ما در زندگی دلم شکسته وقتش بگویم با شما میجه سر ما بسیار خوش سپری شد و هموطنانی که ما را میبینه خدا کنه که از این برنامه که ایجا با دوستان بسیار دوستان با اندیوال فرزادجان بودیم خدا کنه که خوش سپری شده باشه. حتما خوش سپری شده به خاطر که برنامه قبلی را که با خود داشتم من هموطن عزیز زیاد خوش کردن. تشکر میکنم از هموطن عزیز ما که تا ایدم بازم با ما همراه بودن و تشکر از مامانه نواز که تشریف آوردن در برنامه ما و تشکر از فرزاد جان. تشکر از خودت بسیر جان، واقعا یک بچه زحمتکش از دوستای عزیز بسیر جان، واقعا یک دلسوز، یک بچه خوب دلسوز، با هر کس هم دردی میکنه، من واقعا دوستش دارم. زنده باش، خواهش میکنم. خوبی از خودتان است. خداوند نگاهش کنه، خداوند تو را میرم، همه جوانان را خداوند از بلای زمینی و آسمانی نگاهشان کنه. آمین آمین. و دوست عزیز یک گفتنی که یادمانه را که فرزاد جان بعد از این بخیر در پروگراما و در برنامه همراه ما هستن و بعضی از برنامه ها را خودش مد نظر داره که میخواین از طریق چینل یوتیوب ما پیج ببرن. دیگه انشالله با کارهای فرزاد جان و استعداد و تواناییش شما روز به روز آشنا میشین و میبینین که فرزاد جان به شما چی برنامه های داره. انشالله برنامه‌هایش شما میبینین از طریق چینل یوتیوب افغان ویژن و بازم تشکر میکنم از شما هموطنان عزیز. تا برنامه های بعد که بازم ما بصیر بخشی با جمله همکارایم در حضور شما قرار میگیرم، شما را به خداوند پاک میسپارم. بازم فکر میکنم یادم رفت کدام چیزه. یادتان رفت بسیر جان؟ دوست عزیز لایک و سابسکرایب یادتان نره؟ سابسکرایب نه همون سابسکرایب چیسته ایز از ماما جان خود سابسکرایب هست یا سابسکرایب کدام لالا؟ خب امیر شما بگوین لایک و سابسکرایب و کومنت بگذاریم بر ما. لایب و سای سکرایت سابسکرایب سابسکرایب از یادتان نره سید جان سابسکرایب بله این حالا سر برشون بگوین سابسکرایب نه لایک و سابسکرایب از یادتان نره بگو لایب و سابسکرایب از یادتان نره بله دوست عزیز از امیدوار هستیم که برنامه بعد ما را همراه باشین. خدا حافظ و الله نگهدارتان.